با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزان در خدمت هستم با یک انرژی خانی دیگه از سری انرژی خانی های فال رقیب. موضوع این لحظه انرژی خانی ما برنامه های جدید رقیب چی هستش؟ بله، سنگ‌های 7 چاکرا، با امید اینکه چاکراهای شما عزیزان همیشه پاکسازی شده باشه و پاکسازی باشه به نیت شما عزیزان. این سنگ‌ها رو اینجا میذارم که روح و جسمتون پاکسازی باشه. آمین. با نام یاد خداوند و یاری کائنات انرژی خانیمون رو آغاز میکنیم. ببینیم که رقیب باز چه نقشهایی کشیده و چه اتفاقهایی بین رقیب و طرف حساسی رخ داده. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست هم اکنون و در همین لحظه آشکار کنه. بله، یک پنهانکاری رو با 5 شمشیر داره بهش اشاره میکنه کائنات. یک پنهانکاری که رقیب انجام داده، این کاری که پنهانی انجام داده در خصوص مسائل مالی هستش. و بله، خورشید رو داره بهش اشاره میکنه. خورشید، آشکار شدن این مسئله. بله، بنابراین رقیب یک پنهانکاری انجام داده در خصوص یک مسئله مالی. میخوام بدونم این کار رو با کی و به چه شکلی بوده، چی بوده اصلا داستانش. از که جنیان استفاده میکنیم با این که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. آمین. ببینیم قضیه از چه قرار بوده. بله، با فرد یا افرادی این کار رو انجام داده. 3 سکه، یک دستیسه، یک برنامه ریزی انجام داده. بنابراین و خیلی هم مصمم بوده، یعنی که هیچی رو در نظر نگرفته، فقط به هدفش اشاره داره میکنه. و اینکه بله، یک دست و پا بستگی با این کار برای طرف احساسی ایجاد کرده. با این کسی که انجام داده خانم بوده یا آقا. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. 7 شمشیر رو داره بهش اشاره میکنه. یه چیزی دزدیده شده این وسط. بله بله، تعادل، یک بانو رو داره بهش اشاره میکنه. و پشت این قضیه یک آقایی هم وجود داره. بله، بنابراین با یک خانم و یک آقا، چون دستیسه هم بودش، دستیسه 2 یا چند نفر رو اشاره میکنه. 3 سکه یعنی 3 نفر رو و یا بیش از 3 نفر رو. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اینجا اشاره میکنه، بله، به اون خواسته هاش، خواسته هم به اون خواسته هاش بده. میخواسته یک برای خودش تعادلی رو به وجود بیاره و بله، اون تعادل رو میخواسته یه حرکتی کردن، یک به صورت گروهی کاری رو میخواسته انجام بدن. میتونه در خصوص مسائل خانوادگی هم باشه، اما چیزی که کائنات داره میگه موانعی در خصوص این مسئله وجود داشته. یعنی کار شست و رفته هم نبوده، یه چیزی رو پنهون کرده که جنبه مالی داره، ولی خب طرف احساسی رو خیلی ناراحت کرده با این کارش. یعنی که اصلا طرف احساسی از این مسئله خوشحال نشده. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. آمین. بله، داریم میگیم این فردی که پنهان کاری کرده باهاش، یک فردی هستش که 3 جام رو داره بهش اشاره میکنه. میتونه یه همخون باشه، یک خانواده رو داره بهش اشاره میکنه. حالا اگر خانواده‌ای داشته، رابطه قبلی داشته، میتونه حتی به اون رابطه قبلی مربوط باشه، چیزی که اینجا کائنات داره بهش اشاره میکنه. یا با افراد خانوادهش این کار کرده ولی خواسته طرف احساسی ندونه. یک بلا تکلیفی رو براش برمغان آورده این مسئله، به صورت آنی تصمیم گرفته. یعنی یه چیزی بوده که یه صحبتی کردن، رقیبم گفته منم توی این مسئله وارد میشم. دست و پا بستگی برای رقیب به وجود آورده این مسئله. و از طرف دیگه
راه‌ها رو برای خودش بسته با این کاری که کرده. راه‌ها رو برای خودش بسته، طرف احساسی رو خیلی ناراحت کرده. تغییراتی در روند رابطه به وجود اومده. طرف احساسی فهمیده، بهش گفته چرا این کاری کردی و تصمیمت رو چرا به من نگفتی، تصمیم مالی رو چرا به من نگفتی، چرا من مخفی کردی، هدفت چی بوده که این کارو کردی. و رفتن از روی غم و اندوه رو داره بهش اشاره میکنه، همونطور که ملاحظه میفرمایید به 8 جام داره اشاره میکنه. رفتن از روی غم و اندوه رو داره بهش اشاره میکنه، همونطور که ملاحظه میفرمایید. بله، و اینکه آره، انگار که غرور طرف احساسی رو با این کارش جریحه دار کرده. و مسئله‌ای که هستش اینه که تصمیمی که گرفته رو خیلی قاطعانه گرفته و طرف احساسی ناراحت شده از این مسئله. طرف احساسی هم قاطعانه حرکت کرده و در اینجا اون غرورش رو داره نشون میده، انگار خدشه‌دار شده. چرا مثلا جلوی دیگران منو کوچیک کردی، به این مسئله اشاره میکنه. چرا جلوی دیگران منو خراب کردی با این کارت، وقتی هم من مخفی کردی چه منظوری داشتی، چه خواسته ای داشتی، چرا این کاری کردی. و در اینجا یه مسئله‌ای که خیلی داره بهش واضح اشاره میشه، اختلافات هستش در اینجا. ببینید اختلافات، درگیری ها، 5 چوب دست اختلافات رو نشون میده. 5 شمشیر که به حالا پنهانکاری هستش، همونطور که ملاحظه میکنیم 5 شمشیر با 5 شمشیر با پنهانکاری ها شروع شد این ردیف، ولی با دعوا، با 5 چوب دست، با دعوا و جنجال و خیلی اتفاقهای بد داره نشون میده که این ردیف رو جمع کرده و میگه که یعنی موضوع به این شکل هستش. با پنهانکاری های رقیب در خصوص مسائل مالی و آشکار شدن اون مسائل شروع شده و در اینجا هم همونطور که ملاحظه میکنید با دعوا و اختلافات و درگیری ها و حتی به یک شرایطی که آدمی که خودشیفته هست داره اشاره میکنه. ولی و در اینجا همونطور که ملاحظه میفرمایید 2 شمشیر رو داره نشون میده. میگه که این مسئله در نهایت شرایطی که به وجود آورده 2 شمشیره، اختلافات، درگیری ها، ناراحتی ها هستش، چیزی که برای رقیب و طرف احساسی به ارمغان آورده. یعنی طرف احساسی حاضر نیست رقیب رو ببخشه، اون اشتباه رقیب رو نمیتونه نادیده بگیره و حسرت رو داره برای رقیب نشون میده. ببین با چه حسرتی به این جام نگاه میکنه، انگار که پیش خودش فکر میکنه که چه کار باید بکنه. یه بلا تصمیمی ممکن هست وجود داشته باشه در اینجا. و پرنده رو داریم در اینجا، بله، خبرهایی که منتظر هست دریافت کنه. و از طرف دیگه 6 سکه انگار که یه بی‌انصافی هایی صورت گرفته. حالا این که طرف احساسی طوری با او برخورد کرده که حالا اون اشتباه خیلی بزرگتر از اون چیزی که هست دیده بشه خیلی طبیعی هستش و همونطور که ملاحظه میفرمایید ناامیدی رقیب رو داره نشون میده. و اینجا به پرنس اشاره میکنه، ولی ناپختگی، ناامیدی که به خاطر اینکه قضیه لو رفته ناراحت هستش، ناامید هستش رقیب. در واقع نه به خاطر اینکه چرا این کار انجام داده، به خاطر اینکه چرا سهل انگاری کردم که طرف احساسی متوجه شد و تصمیمی که از روی غرور گرفته شده و روی 2 کاپ تأثیر گذار بوده، یعنی روی مسئله احساسیش تأثیر گذاشته. این خیلی اذیتش کرده، خیلی ناراحت شده بابت این مسئله. بله، منتظر این بوده که حالا
پیش خودش میگفته که یک سورپرایزی هم ممکنه در راه باشه، چون شش کاپ کارت سورپرایز هستش همونطور که ملاحظه میفرمایید. ولی خب این سورپرایز به جنگ، همین دو شمشیر، اختلافات، و در اینجا دوباره داره به دو شمشیر اشاره میکنه، اختلافات و مشکلات. یعنی که حالا دک تاروت داره بهش اشاره میکنه رو بذاریم کنار، دک جنیان هم دارن میگن که اختلاف شدید بینشون صورت گرفته. و بله، 5 چوب دست رو دقیقا همین کتککاری یا همین دعوا، همین اختلافات، حالا میتونه لفظی باشه، حالا میتونه به هر شکلی باشه، این مسئله رو داره بهش اشاره میکنه. و حالا شرایط خوب قرار بوده پیش بیاد، از اون موقع هاست که میگه چی فکر میکردیم و چی شد. بله، یک بردی میخواسته داشته باشه رقیب، حالا به قول معروف اومده ابروشو درست کنه، زدی چشش هم در آورده. چی بگم؟ شما چه مثالی به ذهنتون میرسه؟ اگر مسئله بهتری داری بگو عزیز دلم. اینجا چیزی دیگه به ذهن من نرسید. پنهانکاری رو، ماه رو داره نشون میده، پنهانکاری ها، ترس از دست دادن، شرایط روحیش اصلا خوب نیست و میگه این عادلانه نیست. من میخواستم به نفع جفتمون میشد، من اگر دست و بالمون باز میشد و این کار به این میگرفت و اینطوری و اونطوری، ولی خب نشده دیگه. و بله، به شرایط خوب میگه این عادلانه نیست، شرایط میتونه بهتر بشه و تو نمیفهمی. بله، و ایمپر رو از رو خودخواهی، تصمیم گرفتن رو، و طرف احساسی میگه تو چرا من پنهون کردی؟ همون کارت اول 5 شمشیر، چرا من پنهون کردی؟ این پنهانکاری ها برای چیه؟ 5 شمشیر رو ما هر دو به پنهانکاری رقیب داره اشاره میکنه. طرف احساسی هم همین ناراحته و یک شمشیر رو داره بهش اشاره میکنه. آنی تصمیم گرفتن، حالا باهوش میتونه باشه بگه، ولی خب شمشیر داره حرف میزنه اینجا. بنابراین اختلافات و اون تصمیم هم تصمیم برنده‌ای میتونه باشه، خیلی تصمیم جدی رو داره بهش اشاره میکنه و میگه به خاطر دستاوردهام به دست آوردن این کارو کردن. به طرف احساسی گفته و هر جهت طرف احساسی میگه این کار تو باعث شد من دو دل بشم، من بخوام همش طور زیر نظر بگیرم، به تو دیگه اعتماد ندارم. چرا باید تو با آدمای دیگه پشت سر من هم دستی کنی؟ و مصمم هست طرف احساسی در این خصوص، همش دنبال اخبار هستش در مورد رقیب. و در اینجا بله، تجارب تلخ رو داره بهش اشاره میکنه، میگه که تو باعث شدی که من ناامید بشم از تو. و ببینید چقدر عصبانی و نگران نشسته و داره فکر میکنه. و از طرف دیگه میگه تو یه چیزهایی تو دزدی کردی، تو یه چیزهایی رو بردی. بله، اینکه حالا مثلا دارم خدمتتون عرض میکنم یه سرمایه گذاری کرده، از این قسمتی از پولهای طرف احساسی کار کرده، یه چیزایی مخفیانه، یه کارهایی رو قاطی پاتی کرده به قول معروف و روی مسائل احساسیشون خیلی میگه تاثیرگذار هم بوده این مسئله. یعنی قشنگ همه چیز رو خراب کرده. بله، و حالا این بخوایم بگیم تغییرات یا بخوایم بگیم مثلا یک تغییراتی که به وجود اومده، انرژی منفی رو وارد رابطه کرده. بله، شرایط سخت، سقوط رو داره بهش اشاره میکنه، شرایط سخت روحی و مالی رو داره بهش اشاره میکنه و در اینجا میگه اصلا منو در نظر نگرفتن. 3 شمشیر رو داره بهش اشاره میکنه، یعنی که حالا
اون دشمنی هست، مخفی کاری هست، هر چی که هست از نظر طرف احساسی یه موضوعی هستش که میگه یعنی هیچ کدوم منو در نظر نگرفتن. انگار اون آدم ها رو هم تا حدودی میشناسه. محکمه بله بی‌عدالتی شده در حقش، طلبکار هستش، طلبکارانه برخورد میکنه، با عزیزم صحبت کرده، اما هنوز که هنوزه فکر میکنه قدرت رابطه در دست اوه و کائنات میگه یک فکر ابلهانه است این فکر، چون اصلا تو رو قبول نکردن، قاطی خودشون نکردن. میگه چه قدرتی داری، از چی حرف میزنی؟ کائنات میگه. و در اینجا بله شوالیه شمشیر خیلی مصرانه در خصوص تصمیم مالی که رقیب گرفته، تغییراتی که میخواد به وجود بیاره، مثل یه کارت عرابه بود. بله حالا یه موضوعی که یه موقع خوبه یه موقع بد هستش، ولی در نهایت میگه یه سری تغییراتی طرف احساسی داره نسبت به این رابطه، یه سری تغییراتی رو به وجود میاره و خیلی جدی گرفته این موضوع رو، خیلی براش گرون تموم شده. دوست دارم بدونم که این تغییرات چیه. کائنات یه جوابی به ما بده. تغییرات طرف احساسی چی هستش که اینقدر بهش اشاره میکنه؟ اون که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. یه کارت به ما بده کائنات. بازم کارت زیادی رو داد ولی خب جدا کرد کارت ها رو. بله 4 تا به ما کارت داد. میگه که یکی این که بله تغییراتی که به وجود، حالا تصمیم مالی که گرفته، میگه نداری و انگار که بلیرسیزلیک به معنای این که یه چیزی که آیندهش مشخص نیستش و بیماری و ورشکست شدن و اینا. میگه که طرف احساسی مثل این که میگه که این کاری که رقیب کرده، این تصمیم احساسی، حالا یه سری تغییرات طرف احساسی به وجود آورده ولی این تصمیم هایی که گرفته میگه درست نبوده. اون حالا سرمایه گذاری کرده، هر کاری که کرده، پول طرف احساسی یا حالا پول خودش بوده هیچ شده و بله میگه که به جایی که سرعت بده همه چیز رو استوب داده بهش. میگه چون خواسته بدون صبر بوده، بی صبر بوده، خواسته یه دفعه یه شبه راه 100 ساله بره. میگه به خاطر اون که بخواد قدرت بگیره، به خاطر اینکه یه دفعه‌ای بخواد به پول برسه، همون چیزی هم که داشته رو از دست داده. و میگه که موفقیت کوتاه مدت بوده و بدون احساس، بدون اینکه طرف احساسی رو در نظر بگیره حرکت کرده. انگار میخواد بگه به این دلایل از دیدگاه طرف احساسی تغییرات رو طرف احساسی داده. حالا تغییرات چیه؟ میگه که قدرت و توانایی و تقدیر شدن رو میخواد. یعنی که طرف احساسی میگه تو با این کارت خواستی منو کوچیک کنی، ولی من به تو نشون میدم که هنوز هم قدرت دست من هستش، هنوزم من مهمتر هستم، حرکت های مهم رو، سازنده رو هنوز من میتونم اون قدم ها رو بردارم، اون حرکت ها رو بکنم. چون اشتباه کردید، نباید منو ندید میگرفتیم. بنابراین یه قضیه رو کم کنی بسیار بسیار سخت و سنگینی هستش در خصوص رقیب و طرف احساسی. ببینید انرژی خوانی که انجام میدیم در خصوص رقیب و طرف احساسی، موضوع این هست که ما انرژی خوانی داریم انجام میدیم. ما انرژی لحظه رو، اون انرژی رو میخونیم در واقع، که الان رابطهشون به چه شکله مشخص شد. حالا اینکه فردا یا پس فردا این انرژی عوض میشه، بله انرژی ها در حال تغییر هستن. مثل این میمونه که شما بگیم هر روز حال دلت یه جوره، مگه ممکنه شما هر روز تو محل کارت مثلا اتفاقهای خوب سورپرایز نمیشی؟ شاید چند وقت یه بار این اتفاق بیفته، آمین که هر لحظه‌تون پر از سورپرایز ها و معجزات بشه. ولی در کل ما داریم یک زندگی واقعی رو اینجا انرژی خوانی میکنیم و انرژی رو در همین سطح سعی میکنیم نگه داریم که انرژی به همین منوال هم جلو بره. متوجه منظورم هستیم دیگه؟ اونایی که با انرژی ها آشنا دارن میدونن داریم چیکار میکنیم.
عزیزان حالا یه کامنت داشتم گفتش که آره هفته گذشته نمیدونم رقیب و طرف احساسی شرایطشون این بود. عزیز دل من اون فرکانس هفته گذشته بود. شاید هفته گذشته رقیب قهر کرده رفته، امروز برگشته. مثل این میمونه که شما با طرف احساسی قهر میکردی آشتی میکردی دیگه دوباره، درسته؟ به همین سادگی. حالا بخوایم بگیم چون رقیب قهر کرده دیگه نمیخواد برگرده به رابطه، برنگشته، یه همچین چیزی خب طبیعتا ممکن نیست. ما داریم یک انرژی واقعی رو در اینجا میکنیم. خیلی ها هستن که طرف احساسیشون برگشت، همین انرژی خانی ها رو نگاه کردن و این فرکانس رو حفظ کردن، بله جواب هم گرفتن. این دیگه چیزی نیست که من بخوام ساعت‌ها در موردش بحث کنم، صحبت کنم و بخوام با صحبت ها مخاطب جذب کنم، چون این یه چیزی هستش، انرژی ها، فرکانسی یه چیزی هست که آدمایی که با این مسائل آشنا هستن خودشون دنبال این مسئله میان. چیزی نیست که من بخوام دنبالش برم یا یه چیز جدیدی باشه که من بخوام در موردش صحبت کنم، جذب کنم، مردم رو آشنا کنم با این مسئله. این خودش مخاطب خودش رو داره. دوست دارم عزیز دلم. چون تا این لحظه لایک سابسکرایب نکردی لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، چنل خودت حمایت کن. در نور باشی.